به به، آش ما آماده شد و کارش خیلی درسته. این هم آشاست که من یه هفته بخورم. عرض میکنم خدمت شما رفقا، آش گوجه خوردید تا حالا نامبر وان، بخورید عاشقش میشید. پر از ویتامین C هم هستش. اولین کاری که میکنیم به اندازه 1,5 کیلو گوجه، حالا کم و زیاده چون بعد انتهای گوجه ها رو بزنیم، پوستش رو بکنیم. بعدم بهتون یاد دادم چجوری گوجه رو درست بکنید. اگه خارج از کشورید کنسرو گوجه فرنگی بگیرید، کامل خودتون له میکنید. اما اگر کنسرو گوجه فرنگی ندارید، به این شکل گوجه فرنگی ها رو میبینید اول میندازید تو آب جوش، یه قلکه میخوره پوستش رو میکنید، بعد میندازید تو آب سرد، راحت پوستش در میاد و به این شکل میکنید و بعد با این دستگاه میزنیمش تا له بشه. این پروندهش رو پیچیدم راحت. خب 6 تا حبه سیر داریم، این آش پرسیره. 2 تا دونه پیاز قرمز داریم، حالا سفیدم شده اشکالی نداره. 250 گرم هم گوشت رو برمی‌دارید قلقلی میکنید، به این شکل در میارید. اینا رو من با استکان، با این استکانه اندازه زدم دیگه. حالا شما با همین اندازه کنید، اگه اینا هم ندارید که دیگه یه دونه اینا تغییر کنید. خب بلغور داریم یه استکان، شوخی میکنم. بلغور داریم یه استکان، لپه داریم نصف استکان، برنج داریم نصف استکان، آب مرغ داریم و آب مرغ هم نبود آپشنال، چیکن استاک میتونید از بیرون بخرید، نبودم نریزید اتفاقا چرا نمیفته. فلفل تند ترکیه‌ای داریم، این فلفلا نامبر وانه، بخرید تو خونه بذارید بمونه، اسمش پول بیبره. حالا بیبر هم میگن اینا، خیلیاشون بیبر میگن، این پول بیبره، میتونید بگیرید و تهیه کنید. فلفل سیاه داریم، زردچوبه داریم. میایم سراغ این فلفل قرمز داریم، فلفل دلمه. اگه من این فلفل رو گرفتم که ارجش باشه، اگه نبود سعی کنید که فلفل دلمه قرمز بگیرید. خب جعفری داریم برای این مقداری که گفتم به اندازه 1 مشت و گیشنیز هم به اندازه 1 مشت. حالا اولین کاری که میکنم من میرم سراغ خرد کردن جعفری که فیلممو کوتاه بکنم. 1 مشت جعفری برمیدارم به این اندازه، میام 1 مشتم گیشنیز برمیدارم، یه مقداری گیشنیزش رو بیشتر میکنم که خوشخوراکتر بشه و میرم سراغش برای خورد کردنش. خوردش میکنم و بهتون نشون میدم که در انتها چقدر باید خورد بشه. خب سبزی ها رو خوردشون کردم و میام سراغ فلفله. این فلفل شیرینه ها، شما هم اگه خواستید فلفل دلمه اگه گیرتون نیامد، من میرم از فروشگاه ترکیه‌ای عربی میرم خرید میکنم اون چیزی رو که میخوام و پیدا میکنم. حالا یه بارم دیگه اینم میارم رو اینا. این چاقو هم چاقو خودمونه، چاقو رنجر، کارش حرف نداره. اگه خواستید من لینکش رو همین پایین تو قسمت دیسکریپشن میذارم و برید به وبسایتمون رو تهیه بکنید. حالا اینم باز چاقو خودمونه، چاقو خریدی ما استفاده نمی‌کنیم. حالا یه بارم اینو با اینا میکوبمش و میبینید با این که میکوبی کارو یه دست در میاره، یعنی کیف کنی سبزی رو نگاه کنی. بعدم قلقش اینجوریه، همه رو جمع میکنی، اینو میذاری تو نقطه مرکزی و شروع میکنی ضربه زدن. خب دیگه تقریبا اینا آماده است. پس اینم شد از فلفلامون. دیگه میریم سراغ باقی غذایا. میریم سراغ 2 تا دونه پیازی که داشتیم. پیازا هم تا جایی که توانایی دارید خوردش بکنید به این شکل. میبینید دیگه روغن رو میذارم یه مقداری داغ بشه، میریم پیازا رو سرخ میکنیم و ادامه کار مرحله به مرحله انجام میشه. پیازا که یه ذره طلایی شد، یعنی همین شکلی در اومد، سیرم میاریم بهش میزنیم. بعضیا سیر رو خام میزنن، اما این سیر رو شما روش من انجام بدید، یا رندش بکنید یا اینکه با دستگاه مشش کنید. این هم از سیر. یه تفت که به این سیر بدیم عطر و طعم‌دهیش 10 برابر داخل غذا بیشتر میشه، به خصوص که آشم هست. خب من اینو بذارم. خب کارم تمومه اینجا تقریبا. یه تفت کوچیک بهش میدم. میریم سراغ ادویه هامون. برای اینکه ادویه هامون هم عطر و بو خوبی داشته باشه
حرارتش هم باید حرارت بالا باشه حتما. ادویه‌هامون هم برای اینکه عطر و بوی خوبی داشته باشه یه تفت کوچیک هم به ادویه ها میدیم. برای فلفل سیاه به اندازه نوک قاشق غذاخوری، یعنی یه قاشق چایخوری میشه تقریبا ولی سرخالی. زردچوبه هم به همین میزان اضافه میکنیم و من این پول بیبرش هم یه تفت کوچیک میدم. این آش تندیه، به اندازه یه بشکونم پول بیبر بهش اضافه میکنیم و به مدت 1 دقیقه تفتش میدیم و میریم سراغ قابلمه. خب اینم بیس کارمونه. آبو گذاشتم اینجا، پیازارم داخل آب اضافه میکنم، یه مقداری هم چون سیر داره آبش هم ور میدارم که خوش خوراکش میکنه. این از مرحله اول. حالا چیزایی که سخت میپزه و قراره که از همون اولم اینجا باشن. چرا حالا آب اینو من زیاد ریختم؟ حالا آب گوجه مرحله آخر خودشو نشون میده. چیزایی که سخت میپزن، اولین چیز لپه و برنجمون رو من اضافه میکنم بهش. این ترتیب رو لطفاً رعایت بکنی. اینم لپه‌ای هم که من دارم، یه لپه آنچنانی، اینا لپه های ایران نیستش که بخواد دیر بپزه. برنجم هم تو همین مرحله اضافه میکنم و میذارم قل بخوره و بهتون میگم کی بلغور رو اضافه کنم. اینم از این مرحله. برنجه با لپه، تقریبا لپه که تو مایه 70% 80% پخته. بعدم اینم از برنجمون. بس نگاه کنید پیازا به این شکل، همه چی آماده است دیگه. یعنی فرقی نمیکنه تا حالا آش درست کرده باشید یا نکرده باشید، اصلا مهم نیست. شما توانایی انجامش رو دارید اگه رسیپی رو دنبال بکنید. این از این. و اینم آب مرغمونه. آب مرغم بهش اضافه میکنم که طعم‌دهی بیشتر و بهتری داشته باشه. حالا تو همین مرحله من گوشت قلقلی ها رو هم بهش اضافه میکنم. بیشتر قل میخوره، چربیش گرفته میشه، داخل آش میره و خیلی خوشمزه تر به نظر میاد و هیچ اتفاقی هم براش نمیفته. خب حالا وای میستم تا آبش بخار بشه و گوجه فرنگی رو اضافه میکنم. مرحله رسیدیم، میبینید دیگه دونه همش برنج و لپه و بلغور و همش مشخص. خب سبزی رو هم تو این مرحله بهش اضافه میکنیم. با اجازهتون ما 1 ماه آش گوجه داریم خونمون دیگه، اگه فیلم درست نکردم بدونید داریم آش گوجه میخوریم. خب این از این. برای همین آش درست میکنم، من دستم به کم نمیره، درست میکنم یه دفعه یه خروار آش میشه. اینم از این. حسابی هم میزنیم که سبزی تو همه قسمتاش بره. ببینید داره کارمون تازه آماده میشه، عطر و بو خیلی خوبی هم داره. حالا میایم این گوجه ها رو هم بهش اضافه میکنیم. خب بذارید اینو بذارم کنار. حالا دیگه شعله رو ملایم رو به بالا، یعنی کم کم هم نباشه، ملایم رو به بالا میکنیم تا حسابی قل بخوره و آش گوجمون آماده بشه. من تو همین مرحله من نمک همیشه آخر میزنم برای آش. دقت بکنید یکی از قلقاش همینه که نمک رو تو آخرین مرحله اضافه کنید. دلیلم چیه همیشه؟ چون آش اندازه هاش متغیر، دائما در حال بخار شدن و قل خوردنه. برای اینکه به اندازه مناسب برسید نمک رو تو آخر اضافه میکنید. یه قاشق غذاخوری هم تقریبا نمک میخواد. به به، آش ما آماده شد و کارش خیلی درسته. این هم آشاست که من یه هفته بخورم که قابلمه پرم درست. یعنی میگن چرا آش آموزش نمیدی؟ آش یا سوپ آموزش میدم بعد 2 هفته خودمون بخوریم. آقا دوستتون دارم، بهترینا رو براتون آرزو میکنم. دیگه هیچ غذایی کم هزینه نیست بگم من غذای کم هزینه آموزش میدم. تخم مرغ شده دونه 2000 تومان. حالا ممکنه 3 سال دیگه این فیلم، تو فیلم آبگوشتم برگشتم گفتم گوش کیلو 30,000 تومان شده. یعنی یه آبگوش 100 گرم هم گوش بندازی فقط 3000 تومان پول گوشتش میکنه. والا الان دیگه گوش نمیدونم کیلو چنده، کیلو 150,000 تومان 200,000 تومان شده. تخم مرغ هم دونه. من دیگه بلد نیستم غذای کم هزینه آموزش بدم. بگم این غذا کم هزینه اصلا گوشتش هم حذف کنیم گوجه فرنگی کیلو 10,000، اصلا افتضاحه.
اگرم فیلم آشپزی میسازم فقط به صرف اینه که فرهنگ آشپزیمون رو بتونم سیوش کنم، این فیلم ها برای آینده بمونه. ولی امیدوارم روزی برسه که مردم ایران بتونن راحت زندگی کنن و شاد باشن. آقا دوستتون دارم، بهترین رو براتون آرزو میکنم. خدا یار و نگهدار.